تصور کن نصف شب داری توی گوگل میچرخی، سرچ های عادی و روزمره میکنی، ولی یه نفر اون طرف دنیا داره گوگل میکنه چطوری یه جسد رو تیکه تیکه کنم، چطوری میشه جلوی تجزیه یک بدن رو گرفت، دی ان ای چند وقت باقی میمونه، میشه اعضای بدن رو توی سطل زباله انداخت، چقدر باید از مفقودی یک نفر بگذره تا بتونی ارثش رو بگیری. و در کنار این سرچ های دارک همزمان توی زیرزمین خونه اش داره اتفاقهای وحشتناکی میفته. پرونده امروز یکی از عجیب ترین پرونده های تاریخ جناییه که گوگل میشه شاهد اصلی در دادگاه و جلوی فرار کردن قاتل رو میگیره. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم. اگر به داستانهای جنایی و هیجان انگیز علاقه دارید میتونید همین الان چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید که ویدیوهای جدید رو از دست ندید. بریم تا با آنا آشنا شیم. آنا جوباچیچ توی تاریخ 13 اپریل سال 1983 توی سربیا به دنیا اومد. اسم مادرش میلانکا بود، اسم پدرش هیچ وقت رسانه‌ای نشده و تا جایی که من توی تحقیقات دیدم فقط یک خواهر داشته به اسم الکساندرا. بچگی و دوران نوجوانیشو توی سربیا گذروند. همونجا مدرسه رفت، بعدش درسشو توی دانشگاه ادامه داد. بچلرز دیگریش رو توی رشته زبان و ادبیات فرانسه گرفت. اما چیزی که درباره آنا باید بدونیم اینه که خیلی پرتلاش و بلند پرواز بود. سال 2005 از سربیا به آمریکا مهاجرت کرد و واقعا تونست چیزی رو بسازه که خیلی ها بهش میگن امریکن دریم. آنا دوئل نشنالیتی داشت، هم آمریکایی بود و هم سربستانی. اما زندگی بزرگسالی و ماجراهای اصلیش از وقتی شروع شد که وارد آمریکا شد به عنوان مهاجر. زندگی بزرگسالی آنا تقریبا کلش وقف کار کردن تو آمریکا شد. برخلاف خیلی از همسن و سالش که تو اون سن در حال عشق و حال و این ور اون ور رفتن و پارتی کردن بودن، آنا داشت سخت تلاش میکرد تا کار کنه و پول در بیاره. سال 2005 کارش رو از بخش هتلداری شروع کرد. اما وقتی میگم هتلداری منظورم این نیست که رفته توی یک هتل 5 استار و داره اونجا کار میکنه، نه. در واقع اول به عنوان یک نظافتچی توی یک موتل کوچیک شروع به کار کرد. اما فقط یک سال بعد انقدر کارش عالی بود که تونست ارتقا بگیره و پیشرفت کنه. تو همین خط زمانی بود که با همسرش مارک نیپ آشنا شد و با هم ازدواج کردن. سال 2007 با مارک به نیویورک نقل مکان کردن و اونجا آنا به عنوان هماهنگ کننده برنامه‌ها مشغول به کار بود. یک سال بعد تونست ترفیع بگیره، رفت به یک هتل بهتر و اونجا مشغول به کار شد. و درست تو اون خط زمانی با یک مرد دیگه ای آشنا شد به اسم برایان والش. اون زمان آنا هنوز یک زن متأهل بود. اما طبق گفته های خود آنا وقتی برایان رو دید یه چیزی شبیه love at first sight براش اتفاق افتاد. البته با برایان وارد رابطه فیزیکی یا عاطفی و عاشقانه نشد، اما خب دوستش داشت. بیشتر تمرکز آنا روی مسیر کاری و پیشرفتش بود. حتی همزمان داشت درس هم میخوند که از دانشگاه بتونه یک مدرک هتلداری بگیره. ما دقیق نمیدونیم که آنا با مارک چه مشکلاتی داشتن، اما هر چیزی که بود از زندگی مشترکشون با هم راضی نبودن. برای همین سال 2014 تقریبا میشه گفت بی دردسر و کاملا توافقی از هم جدا میشن. بعد از اینکه از مارک جدا شد رفته و کم کم با برایان ارتباطش رو صمیمی‌تر کرد و بیشتر باهاش آشنا شد. حالا این رو هم در نظر بگیرید که همزمان چه سمتی داره، چه جایگاه و شغلی داره. آنا مدیر بخش پذیرش یک هتل بزرگه و علاقه و عشقش هم داره روز به روز به برایان واقعا نمیشه گفت بیشتر میشه گفت دیوونه کننده تر میشه. تا برسیم به 21 دیسمبر 2015، یعنی یک ساله که از جدایی آنا با مارک گذشته، با برایان وارد رابطه شده و توی کلیسا با هم ازدواج کردن. این مراسم یک مراسم مفصلی بود، عکاس آوردن، کلی عکس گرفتن، همه شاد بودن. اون روز برای آنا مثل شروع یک زندگی رویایی بود، پر از امید به عشق و خوشبختی دائمی، از اون زندگی هایی که همیشه تصورش رو میکرد. عشقی که هرگز نتونسته بود با مارک تجربه کنه.
بعد از ازدواج توی مدت کوتاهی با هم یک خونه خیلی قشنگ و بزرگ خریدن و رفته رفته صاحب 3 تا بچه شدن. پسر اولشون سال 2016 به دنیا اومد، پسر بعدیشون 2019 و آخرین پسرشون هم سال 2020. اسم بچه‌ها تو این پرونده هیچ وقت عمومی نشده و حتی الان هم اگر گوگل کنید رسانه‌ها هیچ اسمی از این بچه‌ها نگفتن. در واقع رسانه‌ها وظیفه دارن که از اسم و هویت بچه‌ها محافظت کنن که خب منطقیه. با همه اینا یعنی مادر شدن و صاحب 3 تا بچه شدن در واقع باعث نشده بود آنا هایلی امبیشنزش رو از دست بده یا کم شه. برعکس هنوزم با یک شدت زیادی دنبال ساختن یک آینده عالی و بهتر بود. میدونید کار براش یه جور رسالت بود. کار کردن یک چیزی بود که بخش بزرگی از هویتش رو تشکیل میداد. مدلی بود که همه اطرافیانش میگفتن ما وقتی پشتکار و انگیزه آنا رو برای کار کردن میبینیم برامون یه حالت الهام بخش داره. از اون طرف آنا تو سوشال میدیا هم خیلی فعال بود و همیشه لایف استایلش رو با بقیه شیر میکرد، نشون میداد که چطور سعی میکنه هم بیرون از خونه کار کنه و یک زن موفق باشه، همین که یک مادر خوب باشه، هم یک همسر خوب. و وقتی میگم تو سوشال میدیا هم فعال بود یعنی میشه گفت بیشتر وقتها آنلاین بود. از کاراش، از برنامه‌های آینده، از مسیر زندگیش، از ارتباطی که با برایان و بچه‌هاش داشت، از تمام اینا سعی میکرد محتوا سازی کنه و خب واقعا هم الهام بخش بود برای اطرافیانش. یعنی از اون زنایی بود که نگاش میکردین میگفتین آفرین من دلم میخواد مثل تو باشم. آنا بین سالهای 2017 تا 2022 همچنان توی صنعت هتلداری داشت فعالیت میکرد و خب مدیر چند تا هتل مختلف شده بود. اما فوریه سال 2022 یک تغییر بزرگ توی زندگیش به وجود آورد. شغلش رو عوض کرد و رفت به عنوان مدیر یک منطقه‌ای توی شرکت املاک استخدام شد. این یعنی باید وقتش رو بین باستن و واشنگتن دی سی تقسیم میکرد. البته براش خیلی آسون نبود که مدام از همسر و بچه‌هاش دور باشه، از این ور به اون ور بره. مخصوصا دوری از بچه‌ها براش سخت بود، ولی خب گاهی باید توی زندگی برای به دست آوردن موفقیت برای بعضی چیزا وقت کمتری گذاشت. آنا مادر فوق‌العاده‌ای بود و هر وقت میتونست برای بچه‌ها وقت میذاشت، اما در عین حال دوست داشت بتونه برای خانواده‌اش یک آینده بهتری فراهم کنه. به هر حال 3 تا بچه داشت، دلش می‌خواست بچه‌هاش در آینده یک رفاه خیلی خوبی داشته باشن. و اینجاست که یک سوالی پیش میاد. ما تا اینجا فقط هی گفتیم آنا اینجوری بود، آنا اونجوری بود، آنا این کارو کرد، موفق بود، کار میکرد. اما وقتی آنا داشت تمام این کارها رو میکرد، وقتی داشت از یک استیتی به یک استیت دیگه میرفت، دقیقاً برایان همسرش داشت چی کار میکرد؟ جواب ساده است. برایان هیچ کاری نمیکرد، چون برایان تحت حبس خانگی بود. حالا دلیلش چیه؟ یک پرونده کلاهبرداری فدرال که سال 2018 بابتش اعتراف به جرم کرد. و بله دقت کنید، پرونده کلاهبرداری ساده نه، فدرال. اتهامات شامل کلاهبرداری اینترنتی، جابجایی غیرقانونی اموال برای فریب، نگهداری کالای سرقتی و تراکنش مالی غیرقانونی بود. لانگ استوری شورت، سابقش خیلی سنگین بود. بذارید از این زوج براتون بیشتر بگم. برایان و آنا 2 تا آدم کاملا متفاوت بودن. آنا به چشم همه یه زن فوق‌العاده بود، پرتلاش، مهربون، سخاوتمند، یک مادر دوست داشتنی. هیچ کس حتی یک چیز منفی تا حالا دربارش نگفته بود. اما برایان، آدم‌ها خیلی چیزهای منفی راجع به برایان برای گفتن داشتن. خب تو بیانست همین ماجرای حبس خونگیش به تنهایی نشون میده ما با چه شخصیتی طرفیم. ماجرا از کجا شروع شد؟ از جایی که برایان یک آدم دیگه ای رو توی ایبی گول زده بود و یه سری نقاشی بهش فروخته بود به اسم نقاشی یک نقاش معروف، ولی خب در واقع اینطور نبود. حالا بیاید اصلا یکم برگردیم به عقب. منظورم خیلی عقبه، یعنی به دوران دانشجویی برایان. توی دوران دانشجویی برایان با یک دانشجویی به اسم سم آشنا شد و خیلی زود این 2 نفر با هم صمیمی شدن. حتی وقتی سم به کره برگشت، رابطه‌شون به عنوان 2 تا رفیق ادامه داشت. هر موقع که برایان برمیگشت به آمریکا، هفته‌ها پیش هم میموندن و خب به نظر میرسید که دوستی بسیار نزدیک و صمیمی دارن. یکی از بزرگترین چیزهایی که حسابی این 2 نفر رو به هم وصل کرده بود، علاقه مشترک هر دوشون به آرت بود. خب این علاقه هر دو به آرت باعث می شد که روز به روز بیشتر به هم نزدیک شن. یک تاپیک جذابی داشتن که راجبش با هم صحبت کنن و این خیلی مهمه که شما با دوستت نقاط مشترک داشته باشی. اونم نقاط مشترکی که هر دوتون خیلی بهش علاقه داشته باشین و مدام راجبش حرف بزنید، برنامه بریزید، رویا سازی کنید. اما موضوع اینجا بود که علاقه برایان به آرت فقط یک کاور بود.
بذارید بیشتر براتون باز کنم. سم واقعا عاشق آرت بود. هم خیلی نقاشی می‌خرید، هم کلاً کالکشن داشت و هم خودش شخصاً یک بهای خیلی زیادی به آرت میداد. واقعا یک آرت لاور بزرگ بود. از این شخصیت‌هایی که احترام میذاره به هنر، قدر و ارزش هنر و هنرمند رو میدونه، ارزش زحمت هنرمند رو میدونه. فکر می‌کنم همه ما آدم‌ها حداقل یک انسان واقعا آرت لاور دور و برمون داشته باشیم. اما برایان فقط به ظاهر این علاقه رو نشون میداد. توی واقعیت برایان از آرت فقط به عنوان ابزار استفاده میکرد و اصلا خیلی هم حالیش نمیشد از هنر. یعنی آرت براش فقط یک راه پول درآوردن بود، اونم نه از راه درست بلکه از راه کلاهبرداری. اما تظاهر میکرد جلوی همه که من یک ریل آرت لاورم. این گپ و گفتگوی بینشون راجع به آرت انقدر زیاد میشه که بعد از یه مدت برایان سم رو با چند تا دلال هنری آشنا میکنه. یکی از همین دلال‌ها سال 2007 کمک کرده بود تا سم چند تا اثر خیلی گرون و مشهور بخره. خب سم خوشحال بود، ارتباطش رو با این دلال نگه داشته بود و سال 2012 اون دلال دوباره اومد سراغش و پرسید که آیا مایل به خرید 2 تا نقاشی از یک کالکشن معروف هستی یا نه. سم هم که obviously خیلی علاقه‌مند بود. برایان هم که خودش رو طرفدار پر و پا قرص اون کالکشن نشون داد، از این معامله باخبر شد و حتی موقعی که تابلوها به دست سم رسید کنارش بود و شاهد همه چی بود. یه مدت از این معامله گذشت و بعد برایان دوباره اومد سمت سم. این بار با یه پیشنهاد بظاهر کاری. بهش گفت ببین اون 2 تا نقاشی بود که با اون دلال اوکی کرده بودی، همراه با چند تا اثر دیگر رو میتونی با هم بفروشی و کلی پول خوب به جیب بزنی. سم اول علاقه‌ای به فروش نشون نداد و اینجوری بود که من با این کالکشنی که دارم خوشحالم. اما برایان انقدر ذهنش رو دستکاری کرد، انقدر مخش رو به قول خودمون زد که در نهایت سم نظرش عوض شد و قبول کرد. سم فکر می‌کرد برایان قراره براش کلی پول بیاره، اما خب سخت‌تر اشتباه بود. قرار این بود که برایان بیاد این آثار نقاشی رو ببره برای سم بفروشه و پولش رو برای سم بزنه. وقتی هم که رسید فقط همون 2 تا نقاشی از اون کالکشن آخریه رو نبرد، بلکه 2 تا اثر معروف دیگه و حتی چند تا مجسمه چینی قدیمی که خیلی هم قیمت بالایی داشتن رو هم برداشت. از نگاه سم اینطور به نظر می رسید که برایان از قبل یه عالم مشتری خوب پیدا کرده برای حالا کل این کالکشن و اون مجسمه ها و قراره یک معامله خیلی عالی، پرپول، پرسود و سریعی انجام بشه. به خاطر اینکه برایان هم خیلی عجله داشت که سریع بیام این تابلو رو ببرم، اون تابلو رو ببرم، یه حالتی که انگار مشتری پشت در نشسته. خب برایان این تابلوها رو برد. هفته‌ها گذشت. هفته‌ها تبدیل شدن به ماه‌ها و همچنان هیچ خبری از فروش این تابلوها نبود. سم دیگه تحملش تموم شد و تلاش میکنه که با برایان تماس بگیره. تکست زد، ایمیل فرستاد، زنگ زد، ولی برایان هیچ کدوم از اینا رو جواب نمیداد. و این رو فراموش نکنید که این فقط یک معامله کاری ساده نبود، بلکه این 2 نفر دوست‌های صمیمی همدیگه بودن. سم که دیگه واقعا خسته و کلافه شده بود، به خاطر اینکه از یه جایی به بعد وقتی شما از هر طریقی تلاش میکنی با رفیقت ارتباط برقرار کنی، تماس بگیری و اون جواب نمیده، خب فهمیدش که برایان داره عمدن نادیده میگیرتش. پس به یکی از دوستای مشترکشون پیام داد و از اون خواست که بیا واسطه شو بین من و برایان جواب منو نمیده، ببین تو میتونی یه جوری پیداش کنی و باش صحبت کنی. اون دوست موفق میشه، به برایان زنگ میزنه، برایان جواب اون دوست رو میده و جوابش به اون دوست مشترکشون چی بود؟ جمله‌های خیلی ساده: خریدار پیدا نکردم و اتفاقا خودم میخواستم آثار رو برگردونم به سم. سم همچنان نمیخواست با دید بد به برایان نگاه کنه، چون به قول خودمون نون و نمک همو خورده بودن، رفیق بودن. برای همین قرار گذاشت که خیلی خوب اوکی من خودم میام و این آثار رو از تو میگیرم. اما هر بار که قراری میذاشتن برایان یک اکسکیوزی داشت و قرار رو کنسل میکرد. برای همین سم و اون دوست مشترکشون تصمیم گرفتن که از یه طریق دیگه‌ای وارد ماجرا شن، برن سراغ یه دوست دیگه که آدرس خونه برایان رو میدونست تا بتونن خودشون مستقیم برن سراغ این آثار. بالاخره میرسن خونه برایان و اون همه چیزو تحویل داد به جز 2 تا نقاشی که توی کالکشن شادو بود. چرا؟ چون اصلا اون نقاشی‌ها نبود. وقتی نقاشی نیست نمیتونه به سم تحویلشون بده و اینجا دیگه مشخص شد که برایان رسما داره دزدی میکنه. چون این نقاشی‌های کالکشن شادو جزو نقاشی‌هایی بودن که از همه ارزششون بالاتر بود. برایان عملاً آثار رو از دوست صمیمیش دزدیده بود و کلاهبرداری کرده بود. اما خب سم تلاش داشت موضوع رو دوستانه حل کنه و تا اینجا شکایتی از برایان نکرد.
امید داشت که اگر شکایت نکنم برایان نقاشی ها رو میاره و به من تحویل میده. حالا اینا رو در نظر داشته باشید. بریم سراغ سایت ایبی. یه روز یک فروشنده‌ای توی این وبسایت یک آگهی گذاشت و اون آگهی این بود که 2 تا نقاشی کالکشن شادو برای فروش، قیمت گذاری هم که انجام داده بود $100,000 بود. $100,000 برای هر 2 تا نقاشی ها. و خب این فروشنده کسی نبود جز برایان. حالا ببینیم تو دیسکریپشن این آگهی چیا نوشته بود. نوشته بود که سال 2007 این آثار رو من خیلی گرون خریدم، حدود $240,000 و الان یه جوری شده که به پول فوری نیاز دارم و دارم با یک قیمت خیلی پایینتر این آثار رو میفروشم. برای اینکه همه چیز هم واقعی به نظر بیاد، ابعاد دقیق تابلوها و حتی مهر تاییدیه بنیاد ورهال رو هم اضافه کرده بود. نظری که جلب میشه به این آگهی و اون خریدار کس نبود به جز یک آقایی به اسم ران که صاحب یک گالری خیلی بزرگ بود. این آگهی خیلی نظر ران رو جلب میکنه، شروع میکنه به مذاکره کردن با برایان و جالب اینجاست که ران داشت با کسی صحبت میکرد که اسم پروفایلش آنا بود. برایان از اسم همسرش داشت سوء استفاده میکرد و خودش رو توی ایبی به جای همسرش جا زده بود. در نهایت با چک و چونه زدن و اینا به این توافق رسیدن که این 2 تا تابلو رو $80,000 بفروشه. برایان و ران توافق کرده بودن معامله رو خارج از ایبی انجام بدن تا کارمزدی پرداخت نکنن. یه قراردادی هم درست کرده بودن، قرارداد بسته بودن با هم دیگه و توی این قرارداد ذکر شده بود که شخص خریدار یعنی ران 3 روز مهلت ریترن داره و میتونه آثار رو پس بده و کل پولش رو بگیره. خب اینا همه مکتوب شده بود بینشون. 7 نوامبر 2016 دستیار خرید ران با یک چک بانکی به مبلغ $80,000 پرواز کرد اومد باستون توی یک لابی هتل تا با برایان ملاقات کنه و این معامله رو انجام بده. قبل از دادن پول و تحویل گرفتن تابلوها، دستیار ران خواست یک نگاه سریع به تابلوها بندازه، مخصوصا اینکه میخواست مهر تایید رو چک کنه. اما برایان تابلوها رو توی قابهای خیلی بزرگی بسته‌بندی کرده بود و عملاً مهر مشخص نبود. دستیار ران هم عکس گرفت و برای ران فرستاد. ران جواب داد اشکال نداره، معامله رو انجام بده، فردا خودمون دقیق تابلوها رو بررسی میکنیم. چون خیالش راحت بود که توی قرارداد حق ریترن داره. خب معامله انجام میشه، پولو میدن، تابلوها رو میگیرن و فردای اون روز وقتی که تابلوها رو از قاب بیرون آوردن، شاک اصلی شروع شد. نه تنها هیچ مهر تاییدی وجود نداشت، بلکه کنوس و منگنه ها کاملا نو بودن. ران با بررسی بیشتر فهمید این تابلوها حتی دقیقاً شبیه همونایی که توی آگهی ایبی دیده بودن هم نیستن. یه چیز شبیه این جوکایی شده بود که ما میبینیم توی اینستاگرام و این ور چیزی که آنلاین میبینی با چیزی که تحویل میگیری دقیقاً یه همچین حالتی. اما قرارداد داشت و طبق اون قرارداد سریع دست به کار شد برای اینکه ریترن بده و پولش رو پس بگیره. ولی نباید غافلگیر شید اگر بگم که برایان یه حقه‌ای بهش زد دیگه. هیچ کدوم از تماس‌های ران رو جواب نمیداد. اما ران زرنگتر از این حرفا بود و از یک طریقی شماره تماس مادر برایان رو پیدا کرد. با مادر برایان حرف میزنه، داستان رو میگه پسرت همچین کاری کرده و مادر برایان بهش توضیح میده که ببین من مسئول کارهای پسر هم نیستم، چون اون الان یک خرس گنده است. اما با این حال قول داد که طی چند روز آینده حتما با برایان تماس بگیره و تلاش کنه که برایان رو راضی کنه تا بیاد مشکل رو حل کنه. اما خب حدس بزنید چی میشه؟ برایان حتی به صحبت‌های مادرش هم اهمیت نداد و هیچ اتفاقی نمیافته. ران در نهایت میره سراغ محل کار آنا، همسر برایان، و تلاشش این بود که بتونه یه جوری از طریق آنا به برایان برسه و پولش رو پس بگیره. پس پای آنا هم به این ماجرا باز میشه. بالاخره 16 نوامبر سال 2016 برایان یه ایمیل به ران زد و شروع کرد به ردیف کردن بهونه پشت بهونه. دلایل الکی می آورد، به این دلیل نتونستم زودتر جواب بدم، اینجوری شده بود اونجوری شده بود، و در نهایت گفت به محض اینکه تابلوها برگرده پولو پس میدم. رانم اینجوری بود که خیلی خوب اوکی، طول کشید تا بتونم به پولم برسم، ولی حداقل میتونم پولم رو پس بگیرم. تابلوها رو میفرسته برای برایان، اما اشتباه میکرد. برایان قرار نبود پول ران رو پس بده. هفته ها گذشت و خبری از پول نشد. بعد برایان شروع کرد به ران گفتن که ببین من پولو کم کم و قسطی بهت برمیگردونم. هر بار هم به ران میگفتش که آره دارم پول برات میزنم، اما خب هیچ پولی دست ران نمیرسید. بعد خیلی هم زبون باز بود برایان، یعنی با هر تأخیری که برای پرداخت پول انجام میداد یک بهونه جدیدی هم میتراشید و میتونست قشنگ ران رو هولد نگه داره، میدونی ذهنش رو دستکاری کنه. آخر سرم فقط $30,000 از اون $80,000 که گرفته بود رو برگردوند. همین شد که ران دیگه وای نساد و پای FBI رو کشید وسط.
چون دیگه مطمئن بود الان پای یک کلاهبرداری خیلی خیلی جدی وسطه. میدونید ما داریم از یک دلال نقاشی صحبت میکنیم که داره تقلب هنری انجام میده و مبالغ بالایی هم داره کار میکنه. بحث حالا $5000 و $8000 نیست. FBI میاد وسط، برایان رو دستگیر میکنن به جرم دزدی و کلاهبرداری. اما یک نکته اینجا وجود داره. اون نکته هم اینه، با وجود این که همه این ماجراها مربوط به چند سال قبل بود، برایان تا مدت‌ها حکم قطعی بابت این کلاهبرداری نگرفت. از سال 2018 تا 2023 توی حبس خونگی بود. و خب یعنی چی؟ یعنی مجبور بود یه دونه از این پابند الکترونیکی ها همیشه داشته باشه. اما اون پابند برخلاف چیزی که معمولاً ما راجبش فکر می‌کنیم GPS نداشت. یعنی این مدلی بود که صرفاً وقتی از خونه خارج میشد یک سیگنالی میفرستاد، اما نمیگفت که برایان کجا رفته. برایان میتونست خیلی راحت برای کارهایی مثل خرید یا کارهای ضروری اجازه بگیره و بیرون بره. ولی مشخص بود که آیا واقعا وقتی میگه مثلا میخوام برم فلان مغازه خرید کنم واقعا میره اونجا، چون همونطوری که گفتم این پابند GPS نداشت. اینم که چرا اینقدر پرونده کلاهبرداریش طولانی شد تا بهش حکم بدن خیلی مشخص نیست. شاید به خاطر این بودش که خورد به اون خط زمانی که اون ویروس اومد، ویروس سال 2020. نمیتونم بگم به خاطر اینکه میخواد یک تگ گنده روی ویدیو بخوره. اما چیزی که مشخصه اینه که برایان تا اول ژانویه سال 2023 هنوز توی خونه خودش و آنا زندگی میکرد و حبس خانگی داشت. ما نمیدونیم این زوج سر این کلاهبرداری که برایان انجام داده چقدر با هم درگیر شدن، ولی خب میشه حد زد برای آنا تحمل این که همسرش کلاهبرداره سخت بود، چون آنا خودش یک زن قانونمند و سخت‌کوش بود. با کوشش و تلاش خودش به این لول رسیده بود و هیچ وقت کسی هیچ چیتینگ و کلاهبرداری و هیچی از آنا ندیده بود. و حالا شوهرش داشت اینجوری رفتار میکرد. حتی آنا به قاضی که پرونده برایان دستش بود نامه میزنه و ازش درخواست میکنه که برای برایان تخفیفی توی حکمش در نظر بگیرن. اما مشکل اینه برایان از این مردایی نبود که با یک اشتباه سرش به سنگ بخوره. یعنی جوری بود که یک اشتباهو باید اوور تکرار میکرد که قشنگ مطمئن شه اوکی اشتباهه. خلاف و کلاهبرداری بخشی از هویت این آدم بود. میشه گفت تنها کاری بود که توش خوب بود. تو همون تایما کارش به جایی میرسه که حتی با خانواده خودش هم وارد یک دعوای حقوقی میشه. چون متهمش کرده بودن، بله اعضای خانواده خودش متهمش کرده بودن که برایان سعی داشته احوال خانوادگیمون رو بالا بکشه. پدر برایان یک دکتر بود، تامس والش. در واقع یک جراح مغز و اعصاب معروف بود توی یک بیمارستانی. اما خب بازنشسته شده بود و زندگی مرفهی برای خودش ساخته بود. ولی چیزی که راجع به پدر برایان و خود برایان مهمه اینه که رابطه این دو نفر عملاً نابود شده بود. هیچ تماسی با هم نداشتن و سالها بود که انگار دوتا غریبه بودن با هم. وقتی پدرش از دنیا رفت، برایان مثل عادت همیشگیش مثل کرکس افتاد به جون دارایی‌های پدرش. چیکار میکنه؟ شروع میکنه به تلاش برای فروش لوازم باباش. اما دوتا از دوستای خیلی نزدیک پدرش متوجه این موضوع میشن و سریع یک شکایتی میکنن علیه برایان. این شکایت رو با بقیه اعضای خانواده میبرن به دادگاه تا بتونن جلوی دزدی و فروش این لوازم رو بگیرن. و ما داریم از لوازم واقعا قیمتی صحبت میکنیم. این دوتا دوست پدرش یک چیز عجیبی هم توی دادگاه میگن که برایان وصیت‌نامه پدرش رو عمدن از بین برده. مخصوصا این کارو کرده که بتونه به اموال پدرش دسترسی پیدا کنه، چون برایان میدونست باباش براش هیچی به جا نذاشته. این ادعاشون هم الکی نبود، چون یک چیزی برای اثبات داشتن. در واقع این دوتا دوست پدرش قبل از اینکه وصیت‌نامه پدر برایان گم شه ازش عکس گرفته بودن. توی این وصیت‌نامه پدر برایان خیلی واضح و مستقیم و بیرو درواسی نوشته بود: برایان والش، برات بهترین ها رو آرزو میکنم، اما هیچ چیزی از دارایی‌های من نصیبت نمیشه. یک جمله کاملا سنگین که نشون میداد هیچ شانسی برای درست شدن رابطه این پدر و پسر وجود نداشت. بچه‌ها ببینید، یه چیزی من بگم، من اینو پیدا کردم تو لوازمم. اینو من از آمازون خریدم. دیدین اینا رو ترند شده و گمش کرده بودم به خاطر اینکه هنوز من یه سری از باکسامو باز نکردم کامل. خلاصه اینو پیدا کردم که در پرونده ها برای بعضی ها استفاده کنم. خب حالا اینو بهتون عامیانه بگم. رسما پدر برایان بعد از مرگش چوس هم کف دست برایان نذاشته بود. این دشمنی بینشون هم ریشه عمیقی داشت. سالها قبل از اینکه پدرش از دنیا بره، نه تنها برایان بلکه کل اعضای خانواده را از ارث محروم کرده بود. چون میگفت خانواده‌ای که ما داریم فضای بسیار
بسیار مسموم و بیرحمی داره و خب شماها لایق ارث و میراث و اموال من نیستید. حالا بقیه اعضای خانواده در حال درست کردن ارتباطشون با این بابای بودن، حداقل برای مال و اموال. اما برایان این وسط چی کار میکنه؟ درست در حالی که بقیه اعضای خانواده دارن سعی میکنن بگن بابا جان ما همه با هم خوبیم، اوکییم، پولاتو رد کن بیاد، برایان چی کار میکنه؟ یک معامله جعلی درست میکنه و از اعتماد پدرش سوء استفاده میکنه، درست تو خط زمانی که پدرش داره تلاش میکنه دوباره به همه اعضای خانواده‌اش اعتماد کنه و نزدیک به $800,000 از باباش بالا میکشه و خب از همونجا ارتباطشون کاملا قطع میشه. ولی با وجود تمام این اتفاقا برایان جلوی همیشه ادعا میکرد که رابطه من و بابام خوبه. ولی خب شاهدها و تمام مدارک چیز دیگه ای رو به ما دارن میگن. ببینید پدرش انقدر از برایان متنفر بود که حتی حاضر نبود نوه‌هاش رو ببینه. نوه‌هاش رو دوست داشت اما حاضر نبود ببینتشون. میگفت من میدونم نزدیک شدن به برایان هم حتی میتونه برام هزینه سنگینی داشته باشه. پس عطاشو به لقاش بخشیدم و اصلا نمیخوام نوه‌هام ببینم. از اون طرف سر این ماجرای دعوای شدیدش با پدرش و کلاهبرداری $800,000 که از باباش کرده یک راز عجیبی فاش میشه بین همه. اونم این که برایان قبلا توی بیمارستان روانپزشکی به عنوان یک شخص سوسیوپت تشخیص داده شده بود و مدتی هم بستری بود. علاوه بر ماجرای وصیت‌نامه، چیزهای سنگین‌تری هم در رابطه با برایان رو شد. مشخص شد برایان سابقه خشونت فیزیکی داشته و در واقع یک آدمی بود که کاملا غیر قابل اعتماد بود. دوست پدر برایان یکی از دوستای پدرش، همونی که وصیت‌نامه رو عکسشو داشت، یه خاطره وحشتناک تعریف میکنه. بذارید براتون بگم. تخمه ها رو بیارید گاسیپ داریم. میگه که یه بار با برایان رفته بودیم چین، حالا مشخص نیست برای بیزنس رفته بودن، برای تفریح رفته بودن، چی بود، و داشتیم از چین خارج میشدیم. برایان آخرین لحظه دور از چشم این دوست باباش تلاش کرده بود که یه سری عتیقه رو قاچاق کنه و بیاره آمریکا. خب مامورام که چیپس پیاز جعفری نیستن و قطعا فهمیدن و گرفتنش. و رفتار برایان چی بود؟ برایان عصبانی میشه، با مامورها درگیر میشه و یک جسم سنگینی برمیداره و سعی داشت با این جسم سنگین به 4-5 تا از این مامورها ضربه بزنه. این اتفاق یک کلیر پیکچر به ما میده از اینکه با چه آدم خطرناک و بی‌ثباتی روبرو هستیم. خب همه این حقایق توی دادگاهی که سر ارث و میراث به وجود اومده بود بینشون بیان شد. برایان خیلی سعی داشت توی دادگاه بگه که نه اینا مال گذشته بوده، من و پدرم قبل از اینکه از دنیا بره همه چیز بینمون خوب شده بود. اما قاضی باور نکرد و در نهایت رأی داد که شما هیچ ارثی از پدرت نصیبت نخواهد شد. حالا همه اینا رو گفتم که گذشته تاریک برایان رو بدونید. و خب برگردیم به روزهای اصلی که کیس امروز در جریانه. گفتیم که آنا اون موقع به خاطر کارش بین 2 تا استیت در رفت آمد بود و ما الان توی تعطیلات آخر سال 2022 ایم و آنا قرار بود که این تعطیلات رو با خانواده‌اش بگذرونه. برای شب سال نو آنا و برایان برنامه خاصی نداشتن. اینجوری بودن که با 3 تا بچه کجا بریم تو این شلوغی؟ بهتره که خونه بمونیم و حالا یک برنامه‌ای تو خونه داشته باشیم. حتی یکی از دوستاشون به اسم جم رو هم برای شام دعوت کردن. جم حدود ساعت 8:30 شب رسید و تا 1:30 صبح موند. اون شب همه چیز عالی بود. برایان یه شام مفصل پخته بود، همه کنار هم بودن، جشن گرفتن، درینک زدن و سال نو رو به هم تبریک گفتن. آنا حتی اون شب به جم اصرار کرده بود که ببین من میدونم شب سال نو تو شخصیتی نداره که بیرون برید و معمولا تنهایی، پس بیا پیش ما، اگه بخوایم کسی رو ببینیم و مهمون داشته باشیم قطعا اون آدم تویی. جم هم قبول کرده بود. اون شب پر از انرژی مثبت بود، پر از حرفای امیدوار کننده برای سال جدید بود. به گفته جم هیچ نشونه ای از مشکل یا تنش دیده نمیشد. از این وایبایی که همه سختی های زندگی برای چند ساعت گذاشته شده بود کنار و میخواستن همه خوشحال باشن. 3 روز بیایم جلو. آنا برای 3 جنوری بلیت پرواز داشت تا برگرده سر کار. روز 4 میرسه و سر کارش حاضر نمیشه. این برای کسی مثل آنا خیلی غیر عادی بود. همکاراش خوب میدونستن حتی اگر مشکلی پیش بیاد حداقل یک تماسو میگیره. برای همین وقتی دیدن که 24 ساعته هیچ خبری از آنا نیست و هیچ تماسی هم نگرفته، بلافاصله با پلیس تماس گرفتن و خواستن که پلیس ولنس چک انجام بده.
پلیس میره دم خونهشون تا چک کنه. در زدن، برایان در باز میکنه. بهش میگن که اومدیم دنبال آنا والش تا ببینیم حالش خوبه یا نه و برایان به پلیس ها میگه که من 3 روز زنم رو ندیدم. پس پلیس ها همون موقع گزارش مفقودی رو ثبت میکنن. خب از اونجایی که برایان تنها آدم بالغی بوده که آخرین بار آنا رو دیده، ازش میخوان که لطفاً آخرین باری که دیدیش ماجرا رو برامون تعریف کن و خط زمانی رو بگو. میگه که بامداد روز سال نو بود، ساعت از 1 صبح گذشته بود و آنا یک وضعیت اضطراری کاری براش پیش اومد. یعنی بهش خبر دادن که سر کارش یه چیز اضطراری پیش اومده و مجبورش کردن 2 روز زودتر از برنامه‌هاش راهی بشه. یعنی به جای 3 جنوری صبح 1 جنوری تصمیم میگیره که بره سر کار. میگه که آنا وسایلش رو جمع کرد، حدود ساعت 6 صبح خونه رو ترک کرد و مثل همیشه با اوبر رفت سمت فرودگاه و اون لحظه آخرین باری بود که من آنا رو دیدم. بعدش من ساعت 7 بیدار شدم، بچه‌ها رو بیدار کردم، براشون صبحونه درست کردم. پرستار بچه‌ها اومد تا مواظب بچه‌ها باشه چون من می‌خواستم از خونه بزنم بیرون و چند تا کار انجام بدم. میگه که اول رفتم به یک فروشگاهی چون یه سری خرید داشتم. خریدا رو کردم، آوردم گذاشتم خونه. بعد دوباره بیرون زدم تا برم سمت مادرم و یه سری کار اون داشت کاراشو را بندازم. خونه‌ای که برایان زندگی می‌کرد، یعنی خونه برایان و آنا، حدود 1 ساعت و ربع با خونه مادر برایان فاصله داشت. میگه که اتفاقاً من همون روز گوشیم رو گم کردم و خب چون گوشی همراه هم نبود، جی پی اس هم نداشتم و این شدش که راهو گم کردم و تقریباً نیم ساعت بیشتر طول کشید تا برسم خونه مادرم. خب اولین چیز مشکوک برای پلیس ها چی بود؟ برایانی که بارها خونه مادرش رفته الان چطوری مسیر رو گم کرده؟ امکانش هست ولی خب میدونید خیلی مشکوکه. درسته که خیلی از آدم‌ها بدون جی پی اس نمیتونن خیلی از مسیرها رو برن، ولی وقتی آدم یک مسیر رو بالای 30-40 بار رانندگی کرده باشه دیگه قطعاً یاد میگیره دیگه. anyways میگه بعد از اینکه بالاخره بعد از نیم ساعت خونه مادرم رو پیدا کردم، حدود 15 دقیقه اونجا موندم. بعد رفتم یه مغازه تا خریدهایی که مادرم خواسته بود رو انجام بدم. خرید کردم، خریدا رو بردم گذاشتم خونه مادرم و بعد برگشتم سمت خونه خودمون. وقتی برگشتم خونه گوشیمو پیدا کردم. دیدم زیر کوسنه یکی از مبلا بوده و فکر کنم که خب بچه‌ها با گوشیم بازی کرده بودن و گذاشته بودنش اونجا. خب اون روز گذشته، برایان هیچ خبری از آنا نداره و اصلا براش عجیب نیست. روز بعد یعنی 2 جنوری میگه که من فقط یه بار از خونه زدم بیرون. اونم برای اینکه پسر بزرگمون رو ببرم و براش یه دونه شیک شکلاتی بخرم چون خیلی دوست داشت. 2 تا بچه‌های دیگه‌مون هم پیش پرستارا مونده بودن. روز بعدم که همینطور یه بهانه‌ای میتراشه. بعد پلیسا این مدلی بودن که اوکی، یکم عجیب آدم 3 روز از زنش هیچ خبری نداشته باشه و نگرانم نشه، ولی باشه اوکی، حالا یه جای دلمون جا میدیم. تا اینکه رفتار برایان تابلو شد. شروع کرد تماس گرفتن با دوستها و آشناها با یک لحن خیلی نگران ازشون پرسید من چند روز از آنا خبر ندارم، آنا چند روز تماس نگرفته، شماها ازش خبر ندارید؟ ببخشید مزاحم میشم و فقط میخوام بدونم که همه چیز خوبه یا نه. و پلیس اصلا این رفتارشو نمیتونستن باور کنن. بیشتر از نظر پلیس ها شبیه یک پارتنری بود، شبیه یک همسری بود که تلاش داره تصویر یک همسر دلواپس رو بسازه. ولی خب این چه دلواپسیه که تا پلیس پاش اومده وسط تو یهو یادت افتاده من یه زنی هم داشتم و 3 روز ازش خبری نیست. Good afternoon. It's Brian Walsh. I hope all is going well. I was just reaching out to basically everybody I could. Anna hasn't been in touch for a few days. Do you know anyone that might have had contact with her? Calling everyone. So sorry to bother you. Sure, everything's fine. Obviously پلیس اصلا به برایان باور نداشت و شروع میکنن به تحقیق کردن راجب برایان، راجب آنا و این رو متوجه میشن که سیگنال گوشی آنا توی روز اول و 2 جنوری اطراف خونه‌شون بوده. این در حالی بود که برایان به پلیس ها گفته بود آنا 1 جنوری رفته فرودگاه. خب این تناقض خیلی بزرگ بود و باعث شد دایره جستجو توی جنگل ها و اطراف خونه گسترش پیدا کنه و نگاه پلیس به حرفهای برایان خیلی جدی‌تر و موشکافانه تر بشه. برسیم به 6 و 7 جنوری. 10 مأمور همراه سگ‌های ردیاب داشتن توی جنگل‌ها و کنار جاده‌ها و کلاً مناطق اون اطراف دنبال یک ردی از آنا می‌گشتن. جستجوها هر لحظه گسترده تر می شد. مامورا حتی استخر حیاط پشتی خونه والش رو هم خالی کردن تا ببینن ردی از آنا پیدا می کنن یا نه. با خیال اینکه نکنه
برایان آنا رو کشته و تو صخری پشت حیاط پشتی جایی انداخته. اما ماجرا توی این پرونده وقتی عجیب تر شد که 6 جنوری یکی از خونه های قبلی خانواده والش یهو آتیش گرفت. یکی از خونه های مشترک آنا و برایان. با توجه به ناپدید شدن آنا این اتفاق خیلی مشکوک به نظر می رسید. هرچند اون خونه رو مارچ 2022 برای فروش گذاشته بودند ولی باز همه چیز به شدت سوال برانگیز بود. با این حال اداره آتش نشانی بعد از بررسی با اطمینان اعلام کرد که آتش سوزی کاملا اتفاقی بوده. یه تصادف وحشتناک توی بدترین زمان ممکن. اما پشت پرده تیم تحقیقاتی داشتن تحقیقاتشون رو انجام میدادن. تیم تحقیقات پلیس متوجه شد برایان به پلیس درباره محل حضورش توی روزهای اول جنوری دروغ گفته. ببینید برایان در ظاهر خیلی داشت با پلیس همکاری میکرد اما واقعیت این بود که همه چی رو جعل کرده بود. چون ما عقب‌تر گفتیم تنها چیزی که برایان توش ماهر بود کلاهبرداری و دروغ گفتن بود. خب درسته که هیچ خبری از آنا نیست. درسته که نمیدونن آیا آنا مرده یا زنده است و اگر مرده آیا برایان کاری کرده یا نه. و خب اگر کرده چطوری بفهمن برایان بوده؟ چجوری این قتل رو بتونن به برایان بچسبونن؟ پس نمیتونن برایان رو به اتهام قتل دستگیر کنن. اما 8 جنوری سال 2023 دستگیرش میکنن. چرا؟ به خاطر همین دروغ هایی که به پلیس راجع به اون تاریخا گفته بود. پس به جرم گمراه کردن پلیس در جریان تحقیقات دستگیر شد. ویدیوی دستگیریش خیلی زود پخش شد و یه چیز وحشتناک همه رو راجع به این ویدیو میخکوب کرد. لبخندش بچه‌ها. وقتی داشتن میبردنش از خونه بیرون یه لبخند سرد و مرموز میزد که خیلی ها رو توی سوشال میدیا به وحشت انداخت. و این رو بهتون بگم من خودم اولین بار با دیدن این لبخند فریکش جذب پرونده شدم چون غیر قابل هضم بود برام. حس کردم something about this guy just felt off. حالا سرعت عمل دستگیری برایان و کل تحقیقات رو روی این پرونده داشته باشید که چقدر بالاست. همون روز حکم بازرسی خونه برایان و آنا صادر شد و پلیس شروع کرد به زیر و رو کردن همه جا به امید اینکه شاید بتونیم جسد آنا رو توی خونه پیدا کنیم. فردای اون روز هم برایان توی دادگاه حاضر شد و تو همون دادگاه بود که کل آدم‌ها کل دنیا فهمیدن دلیل این دستگیری شدید و سریع برایان چی بود. همه فهمیدن برایان چه دروغگوی خطرناک و حسابگریه. خب حالا بیاید یه دور با هم همه چیز رو دونه دونه مجدد بررسی کنیم. برایان گفته بود به پلیس آنا ساعت 6 صبح اول جنوری وسایلش رو جمع کرده با اوبر رفته فرودگاه و از اون موقع دیگه ندیدتش. اما بررسی‌ها نشون داد هیچ اوبری اون روز به خونه‌شون نرفته. در عوض گوشی آنا توی همون محدوده خونه سیگنال داشته. هم روز یکم و هم روز دوم از شب سال نو تا ساعت 3:14 صبح گوشیش توی یک لوکیشنی بوده و بعدش هم کامل خاموش شده و سیگنال از بین رفته. یعنی عملاً آنا هیچ وقت خونه رو ترک نکرده بود. بعد خانم دادستان رفت سراغ ادعای بعدی برایان، همون ماجرای رفتن به خونه مادرش. اگه یادتون باشه گفته بود که گوشیمو با خودم نبرده بودم، جا گذاشته بودم، گم کرده بودم، جی پی اس نداشتم و خب نیم ساعت دیر رسیدم چون راهو گم کرده بودم. بعد هم اضافه کرده بود که رفته برای مادرش از یک فروشگاهی خرید کرده. در واقع گفته بود از 2 فروشگاه. ولی بررسی‌های پلیس نشون داد این حرف هم دروغ بوده. نه توی دوربین‌های اون فروشگاه اثری از برایان بود و نه حتی رسید خریدی توی اون فروشگاه از برایان وجود داشت. خانم دادستان میرسه به ادعای سوم، همون ادعایی که گفته بود روز 2 جنوری فقط یک بار خونه رو ترک کردم و رفته بودم که برای پسرم شیک شکلاتی بخرم. اون روز رفته بود بیرون ولی نه برای خرید شیک شکلاتی واسه پسرش. حدود ساعت 4 بعد از ظهر دوربین‌های مداربسته یک فروشگاهی نشونش دادن با چه وضعیتی، با ماسک مشکی جراحی و دستکش‌های آبی جراحی، در حالی که داشت یک چرخ خرید بزرگ رو هل میداد. حالا تو اون فروشگاه چیا خریده بود؟ حدود $450 مواد تمیزکاری، تی، نوار چسب، برزنت، لباس حفاظتی، کاور کفش، سطل، عینک ایمنی، جوش شیرین، یک اره دستی و یک تبر کوچیک. و مایی که اهل ترو کرایم و کلاً پرونده های جنایی هستیم خوب میدونیم ترکیب این وسایل چه نقشه‌ای رو داره لو میده. این ترکیب اصلاً ترکیب خوبی نیست. وقتی حکم بازرسی خونه صادر شد و مامورا وارد شدن، توی زیرزمین لکه‌های خون پیدا کردن. همونجا کنار زیرزمین یک چاقوی شکسته و خونی هم افتاده بود. دادستان توی دادگاه میگه
تمام دروغ‌هایی که برایان توی چند روز اول به پلیس گفته بود فقط و فقط برای این بود که بتونه رد گم کنه، بتونه وقت بخره، بتونه آثار جرمش رو پاک کنه، از بین ببره، بتونه خیلی راحت صحنه رو تمیز کنه. و حالا الان فهمیدید که دقیقاً چرا این آدم رو متهم کردن به گمراه کردن پلیس در جریان تحقیقات. چون ببینید چنین حکمی دادن اونقدر راحت نیست و پلیس واقعاً باید مدارک محکمی داشته باشه و خب برایان هم یک مردی بود که تمام تپه ها رو فتح کرده بود. وکیل برایان میگه که تنها خطایی که برایان انجام داده در این کیس این بوده که نگفته به پلیس ها که من اون فروشگاه هم رفتم، فراموش کرده. کدوم فروشگاه؟ وکیلش داشت میگفت همون فروشگاهی که یک عالم لوازم ویرد ازش خرید کرده. اما خب این هم باز یک جرم بود، چون این آدم آزادی مشروط داشت، اگر از خونه میخواست جایی بره بزنه بیرون یک لوکیشنی باید اطلاع میداد. درسته جی پی اس نداشت توی اون ردیاب پاش، ولی باید لوکیشنش رو میگفت و نگفته بود و باز هم خب جرم انجام داده دیگه. اما با وجود تمام اینا برایان توی دادگاه خودش رو بیگناه اعلام میکنه. حالا الان برایان دستگیر شده، مردم همه دور هم جمع شدن تا یک یادی از آنا کنن و امیدوار باشن تحقیقات جواب روشنی بیاره. الان همه میدونستن یک اتفاق بدی برای آنا افتاده و احتمالاً دیگه هرگز زنده نمیبیننش. 12 جنوری مراسم کوچیکی برگزار شد. کوتاه بود ولی خب تأثیر عمیقی داشت. خبرنگارا کلی اومدن، یک جنب و جوشی توی شهر دیده میشد. ببینید چون همزمان پلیس و تیم‌های تحقیق داشتن همه جا رو برای پیدا کردن مدرک میگشتن، هم مردم داشتن برای آنا عزاداری میکردن. خیلی از آدمایی که اومده بودن کسایی بودن که آنا رو مستقیم میشناختن و از مهربونی و انرژی خوبی که داشت صحبت میکردن. خیلی ها نگران بچه‌های آنا بودن. 3 تا پسر کوچیکی که حالا دیگه باید زیر نظر DCF یا همون سازمان حمایت از کودکان قرار میگرفتن. همه اینجوری بودن که سرنوشت بچه‌ها چی میشه. یه مصاحبه‌ای من داشتم میدیدم، یکی میگفت این بچه‌ها مادرشون آنا رو که به احتمال خیلی زیاد از دست دادن، پدرشون رو هم که از دست دادن چون به احتمال زیاد میخواد بره زندان. همزمان از دست دادن مادر و پدر میتونه ضربه خیلی بزرگی برای این کودکا باشه. هر چند نبود برایان خیلی بهتر از بودنش تو زندگیشون و به نفعشونه که همچین پدری نداشته باشن، ولی خب غیبت پدر و مادر یک خلأ سنگینی تو زندگی این کودکان به وجود میاره و نمیشه اینو نادیده گرفت. حالا پلیس همچنان داره تحقیقاتش رو ادامه میده. بعد ببینید من میخوام وایب شهر و اون منطقه و محله رو تو اون زمان بهتون بگم و مردم واقعا ترسیده بودن. چرا؟ چون یک خونه ای بود که هر لحظه ممکن بود یک جسد از توش پیدا شه و پلیس ها همینطوری داشتن هر روز به این خونه رفت و آمد میکردن. خبرنگارها جلوی خونه وایساده بودن و مردم محلی عادت نداشتن همچین صحنه‌ای رو، همچین منظره‌ای رو توی اون محل ببینن. شهرشون یک شهر آروم بود و الان برای همین همشون ترسیده بودن. اما اوج ماجرا همزمان با دادگاه‌های برایان بود. همون روز تیم‌های تجسس رفتن سراغ یک مرکز انتقال زباله با امید اینکه شاید برایان جسد آنا رو اونجا انداخته باشه. سگ‌های جستجوگر رو بردن، مامورا شروع کردن به گشتن داخل یک کوه بزرگی از زباله. ساعت‌ها طول کشید تا بالاخره به کیسه‌های سیاهی رسیدن که همه چیز رو میتونست توی این پرونده تغییر بده. داخل این کیسه‌ها خون پیدا کردن، یک تبر کوچیک، تیکه‌های فرش، وسایل تمیزکاری و چیزای دیگه‌ای بود که بلافاصله پلیس مطمئن شد به ناپدید شدن آنا ربط دارن. خب تمام این وسایل رو به علاوه اون چاقو و چیزایی هم که توی زیرزمین پیدا کرده بودن و سریع فرستادن برای تست به آزمایشگاه. این جستجو هم درست بعد از همون جلسه اول دادگاه برایان بود. همون دادگاهی که فقط داشت به اتهام گمراه کردن پلیس تو پرونده یک مفقودی آنا برگزار میشد براش، اما پلیس یه سری چیزهای دیگه هم کشف کرده بود که هنوز وارد دادگاه نکرده بودن. چیزهایی که خیلی تاریک‌تر بود و الان میخواد وارد دادگاه شه. خریدهای مشکوک دیگه‌ای که این آدم کرده بود. رسیدهای خریدی که داد میزدن این آدم یه سری چیزا رو قایم کرده و از همه بدتر سرچ‌های گوگلش بود. این ترکیب شواهد از تمام چیزهایی که تا الان پلیس از برایان پیدا کرده بود مثل یک پازلی داشت همینجوری کنار هم چیده میشد و یک تصویر واقعی رو نشون میداد. تصویر واقعی از اینکه برایان نه تنها قاتل زنش بوده بلکه با یک دقت ترسناکی از قبل همه این چیزها رو برنامه‌ریزی کرده بود. و به نظر من نسبت به حالا
تجربه‌ای که توی ترو کرایم دارم، پرونده هایی که یک نفر پارتنرش رو با برنامه‌ریزی قبلی میکشه واقعا وایب ترسناکتری داره تا اون کسی که حالا یک خشم آنی بهش دست میده. نمیدونم شما چطوری، این برام کامنت بذارید. 17 جنوری 2023 روزی که برایان والش رو رسما به اتهام قتل همسرش دستگیر میکنن. آیا پلیس جسد پیدا کرده؟ نه. آیا جواب از آزمایشگاه اومده؟ جواب اون وسایل؟ نه. پس چجوری دارن انقدر با اطمینان به این آدم اتهام قتل میزنن وقتی نه جسد دارن نه دی ان ای؟ جذاب ترین بخش پرونده به خاطر سرچ هایی که کرده بود. سرچ هایی مثل 10 روش برای خلاص شدن از دست جسد. فیلم های دوربینای مداربسته آورده شد به دادگاه. مشخص شد که برایان جلوی چند تا مجتمع آپارتمانی یه سری کیسه های زباله خیلی سنگین رو از روی شونش بلند میکنه و میندازه توی سطل های بزرگ زباله و صحنه خیلی تکون دهنده بود چون معلوم بود این کیسه ها سبک نیستن. معلوم بود یه چیز خیلی سنگینی توی این کیسه هاست، مثل اعضای بدن. نیروهای پلیس و توی دادگاه هم همین حدس رو میزدن. میگفتن به احتمال زیاد تو این کیسه ها بقایای بدن آنا وجود داشتن، چون که همه باور داشتن برایان جسد رو تیکه تیکه کرده تا راحت‌تر بتونه از شر جسد خلاص شه. و میدونید بدترین بخش ماجرا چی بود؟ اینکه وقتی هنوز هیچ کس با خبر نشده بود که اصلا آنا مفقود شده، این سطل‌های زباله تخلیه شده بودن و محتواشون رفته بود برای سوزونده شدن. یعنی اگر واقعا بدن آنا اون تو باشه هیچ وقت پیدا نمیشه. و این خط زمانی خیلی به هم میخوره چون دقیقاً 1 روز قبل از اینکه این زباله ها ریخته بشه و یعنی برده بشه که سوزونده بشه، برایان توی تصاویر دیده شده که با این کیسه ها اومده و داره پرتشون میکنه تو سطل زباله. مشخص شد که تاریخ 4 درست همون روزی که پلیس برای اولین بار اومده بود خونشون و متوجه ناپدید شدن آنا شدن، برایان یه دور دیگه رفته بوده خرید. از مغازه وسایلی مثل حوله، پادری، لباس مردونه، شیشه پاکن و حتی سطل زباله خریده بود. پلیسا همون روز که اومده بودن چک کنن ببینن آیا آنا رو توی خونه پیدا میکنن یا نه، ماشین برایان رو دیدن که صندلی‌های عقبش رو خوابونده و یک چیز پلاستیکی کشیده بود روشون. چون خب برایان داشت خیلی باشون همکاری میکرد و توی اون قدم‌های اول واقعا به برایان مشکوک نبودن، بررسی نکردن. فرداش که دوباره اومدن دیدن اون پلاستیک ناپدید شده. به برایان میگن اون پلاستیکی که دیروز ما دیدیم تو ماشینا انداخته بود رو صندلی‌های عقب کو؟ و برایان خیلی راحت میگه اون رو انداختم دور، آشغال بود. و معلوم نیست اصلا چرا اون کیسه رو گذاشته بوده، کیسه پلاستیکی خیلی بزرگ، و اینکه چرا انداخته بودش دور و اینکه زیر اون کیسه چی بود. خیلی از اون وسایلی که از اون کیسه زباله ها توی اون بخش کوه زباله‌ای که گفتیم پیدا کردن خونی بودن و روشون رد جوش شیرین دیده میشد. یعنی به احتمال زیاد برایان بعد از کشتن آنا سعی کرده بود با جوش شیرین لکه های خون رو از بین ببره. داخل لوازمی که پلیس پیدا کرده بود و فرستاده بودن آزمایشگاه، کلی از وسایل شخصی آنا رو هم پیدا کرده بودن و دیگه الان نمیتونستن بگن شاید اشتباه باشه، مثل صندل‌هاش، مثل جواهراتش. اما گفتیم عقب‌تر چیزی که همه رو شاک کرد سرچ های گوگلی بود که برایان کرده بود. بعد اینجا رو داشته باشید این سرچ ها رو با آیپد پسرش زده بود، یعنی حتی برای این کار هم از دیوایس پسرش، از دیوایس بچه‌هاش استفاده کرده بود. احتمالاً با این خیال مریض که پلیس دیوایس بچه‌هامو چک نمی‌کنه. و مهمترین نکته راجع به این سرچ ها بعد از مفقودی آنا نبودن، بلکه سرچ ها از 27 دیسمبر شروع شدن، قبل از اینکه آنا اصلا مفقود شه. At 4:55 a.m. on January 1st, he searched how long before a body starts to smell. At 4:58 a.m., how to stop a body from decomposing. At 5:20 a.m., he searched how to bound a body. At 5:47 a.m., 10 ways to dispose of a dead body if you really need to. At 6:25 a.m. on the 1st, how long for someone to be missing to inherit. At 6:34 a.m. on the 1st, can we throw away body parts? At 9:29 a.m., what does formaldehyde do? At 9:34 a.m. on the 1st, how long does DNA last? At 9:59 a.m., can identification be made on partial remains? At 11:34 a.m., dismemberment and the best ways to dispose of a body. At 11:44, how to clean blood from wooden floor. At 11:56 on the 1st, luminol to detect blood. At 1:08, what happens when you put body parts in ammonia? At 1:21 p.m., is it better to throw crime scene
clothes away or wash them. There was also information gained from the defendant's phone which showed on January 2nd he was at Home Goods in Norwell where he purchased 3 rugs. There were also more Google searches on January 2nd. At 12:45 p.m., CAP saw best tool to dismember. At 1:10 p.m., can you be charged with murder without a body? At 1:14 p.m., can you identify a body with broken teeth? داداش اگه سرچ دیگه ای توی گوگل نداری من بقیه کیس رو کاور کنم. برایان یک هیولای واقعی بود، اما نکته مثبت این کیس همین سرچ هایی بود که تونست گیرش بندازه. حتی اگر بقیه کارهای احمقانه‌اش باعث نمی‌شدن که گیر بیفته، این سرچ هایی که کرده بود برای کارگاه‌ها حکم طلا رو داشت. آزمایش دی ان ای هم اومد تو همین خط زمانی و همه چیز رو روشن کرد. روی بعضی از وسایلی که پلیس پیدا کرده بود کاملا خون آنا وجود داشت و نه فقط خون آنا بلکه دی ان ای برایان هم بود. خب دیگه این کافیه که قاضی وثیقه رو برداره، یعنی بگه که شما نمیتونی با قید وثیقه آزاد شی و دستور بده که برایان باید مستقیم توی بازداشت بمونه تا حالا دادگاهاش کامل و رسمی براش شروع شه. از اون طرف وکلای برایان داشتن به یک چیزی خیلی تکیه میکردن، اونم این که جسد کو؟ شما جسد ندارید، وقتی جسد ندارید چرا دارید به برایان تهمت میزنید؟ اما خب دادستان‌ها گفتن که نه، طبق قوانینی که این ایالت داره اگر شواهد و مدارک این همه کافی باشه و کیس اینقدر قوی باشه میشه حکم رو صادر کرد و میشه یک نفر رو به جرم قتل دستگیر کرد. چون این آدم چیز دیگه‌ای که تو پرونده های جنایی به عنوان مثلا رد بشه ازش یاد برد باقی نذاشته بود. هر چیزی که بود رو جمع کرده بود، دی ان ای خودش، دی ان ای مقتول، خون، سلاح قتل، سرچ گوگل، آثارش توی سی سی تی وی، دروغ‌هایی که به پلیسا گفته بود، رفتار مشکوک خودش، این که زنگ زده بود به اطرافیان بعد 3 روز تازه یادش افتاده بود ای آره زن من خونه نیست و جلو پلیسا تابلو زنگ زده داره از اطرافیانش آمار زنش رو میگیره. وقتی نگاه میکنیم به جز جسد هر مدرک دیگه ای از خودش به جا گذاشته بود. بعد از رو شدن سرچ های عجیب برایان و آثار خونی که پیدا کردن، کم کم رازهای زندگی این زوج هم رو شد. معلوم شد آنا توی اواخر 2022 تصمیم جدی برای طلاق گرفته بود و حتی احتمالاً رابطه دیگه‌ای رو توی واشنگتن دی سی شروع کرده بود. به احتمال زیاد آنا از زندگی با یه مرد دزد، دروغگو و کلاهبردار واقعا خسته شده بود و می‌خواست مسیر جدیدی رو توی زندگیش آغاز کنه. خیلی ها به این فکر افتادن که شاید آنا توی روزهای آخر عمرش حس کرده بود خطری داره نزدیکش میشه، چون ببینید به مادرش التماس کرده بود که مامان سریعتر بیا آمریکا. از اون طرف برایان و وکلاش تمام مدت سعی دارن که همه چیزو بندازن عقب. مثلا میگن که بازرسی از وسایل دیجیتال این خانواده بدون حکم قانونی بوده، غیر قانونی بوده، سرچ های گوگلش باید از پرونده حذف شه. دقت کنید مهمترین مدارک این پرونده این سرچ های گوگله و حالا وکلاش دارن میگن اینو با حذف شه. اما بازی قرار نبود به نفع برایان بره جلو. آخرای سال 2023 اون به اصطلاح تیر خلاص بهش خورد. اونم این بود که چون دیگه هیچ پولی نداشت، نمیتونست وکیل خصوصی برای خودش استخدام کنه. مجبور بود با وکیل دولتی ادامه بده. وکیل دولتی هم مثلا اونقدر دل نمیسوزونه. از اون طرف هم انقدر کیسش قوی نبود که یک وکیل کاربلدی بگه من میام مجانی برای تو کیست رو میبرم جلو، قبول میکنم فقط برای اینکه رزومه خودم رو ببرم بالا. چون وکیلا این کارا رو میکنن دیگه. یعنی کیس این آدم به گوزی بیش بند نبود. واسه همین هیچ وکیلی دلش نمیخواست مجانی واسه این آدم کار انجام بده. به جز وکیل‌های دولتی که خب اونا هم از دولت پولشون رو میگرفتن و معمولا وکیل‌های دولتی اصلا دل نمیسوزونن برای کیس یکی. برسیم به زمستون سال 2024 شده. 1 سال تمامه که از غیب شدن آنا گذشته، اما همچنان هیچ ردی از جسدش پیدا نشده. رسانه‌ها و مردم، آشناها و عزیزهای آنا تلاش کردن توی سالگرد ناپدید شدنش دوباره اسمش رو زنده کنن، دوباره اسمش رو زبون‌ها بندازن. از اون طرف همزمان اون پرونده کلاهبرداری که ما اوایل پرونده صحبت کردیم ازش راجع به برایان، اون هم باز به جریان افتاده و اونجا بود که دادستان‌ها یک فرضیه‌ای رو کردن. میگن که برایان احتمال زیاد این باور رو داشته که اگر آنا رو از زندگیش حذف کنه میتونه از زندان فدرال فرار کنه. حالا چرا؟ چون فکر میکرد اونجوری
آنا که مفقود شده، خودش با 3 بچه تنها میمونه و احتمال زیاد قاضی دلش به حال این آدم میسوزه و میگه که آخه پدر بیچاره مهربون با 3 بچه، اوکی باشه میبخشمت، برو حالا یه کلاهبرداری کردی دیگه، پول طرفو پس بدی. این رو هم در پرانتز بگم، این طرز فکر از کجا میاد؟ از اونجایی که انقدر قاضی‌ها الکی همچین حکمایی دادن که مجرم‌ها هم به خودشون اجازه میدن اینجوری فکر کنن. ولی بذارید اینم بهتون بگم که این تنها انگیزه برایان نبود، نه، در واقع این انگیزه خیلی انگیزه کوچیکی بود نسبت به انگیزه هایی که میخوام بهتون بگم. یک مدرک تازه‌ای رو شد، بیمه عمر. تن و بدن آدم میلرزه وقتی اسم بیمه عمر رو تو پرونده های جنایی میشنوه. یک بیمه عمر نزدیک 3 میلیون دلاری و اگر آنا میمرد این بیمه عمر فقط و فقط به کی میرسید؟ 100% برایان. یک پول خیلی بزرگ که اگر آنا نباشه مستقیم هورت میره تو جیب برایان. همین بیمه عمر 3 میلیون دلاری کافیه برای اینکه آدم 100% مطمئن شه اوکی اینقدر رو از قبل برنامه‌ریزی کرده، که البته سرچ های قشنگ گوگل خودش هم داشت مهر تایید رو میزد. و الان با وجود این همه مدارک و تمام این داستان‌هایی که تا اینجا تعریف کردیم، هنوز هم توی سال 2025 حکم نهایی برایان صادر نشده. برایان توی بازداشت، دادگاه بزرگش در راهه که بخوان حکم نهایی رو بهش بدن. همه منتظرن ببینن چه حکمی میگیره. مثل همیشه وقتی که حکم نهایی رو بدن من میام و اینجا آپدیتتون میکنم. و یک چیز خیلی ناراحت کننده اینه که متاسفانه هنوز جسد آنا پیدا نشده و انگیزه قتل هم 100% مشخص نیست، به خاطر اینکه برایان با وجود این همه مدرک همچنان ادعای بیگناهی میکنه. کسی هم که ادعای بیگناهی میکنه نمیاد بگه جسد کجاست، نمیاد بگه انگیزه قتل چی بوده. که قاتلی که همه چیز رو به گوگل گفت به جز دلیل قتل و محل دفن جسد رو. اما لطفاً با من همراه باشید تا چند لحظه راجع به مقتول امروز صحبت کنیم. توی سکوت سرد زمستون صدای خنده های آنا برای همیشه خاموش شد. زنی که پر از انرژی، زندگی، عشق و موفقیت بود. آنا یه شب ناپدید شد و عزیزاش موندن و غم از دست دادن آنا و کلی سوال. سوالاتی مثل دقیقاً آنا چطور به قتل رسید؟ چه اتفاقی افتاد؟ و الان جسدش کجاست؟ یاد آنا والش زنده و گرامی. دمتون گرم که تا اینجا من همراه بودید. من اینو خیلی دوست دارم. خیلی خوشحالم که پیداش کردم. سابسکرایب کنید. اینجوری بهتره فکر کنم سابسکرایب کنید. حالا باید بره تو ادیت ببینم چه شکلی میشه. خلاصه سابسکرایب کنید دیگه. انواع جنگولک بازی‌ها رو براتون درآوردم. مرسی بابت حمایتاتون، مرسی بابت تمام لایکاتون، مرسی بابت تمام کامنتاتون. و در طی کیس من یک اشاره های کوچیکی به انگیزه های قتلی که برایان انجام داده و آنا رو کشته کردم. اما الان دقیق تر میخوام براتون اینا رو باز کنم. خب گفتیم یکی از پر احتمال ترین انگیزه های برایان پول بوده، در واقع مال و اموال آنا بوده. اما موضوع فقط اون بیمه عمره نیست. اون بیمه عمره داشته باشید، اونو بذارید کنار. میخوام یه چیز دیگر رو بهتون بگم. خب ما تا اینجا فهمیدیم که برایان یک مرد تنبل و بسیار پول دوست بوده. از ابتدا توی یک خانواده خیلی مرفه به دنیا آمده و هرگز برای 1 سنت پول هیچ تلاشی نکرده. همیشه برای پول داشتن دست به جعل مدرک، کلاهبرداری و دزدی زده. گفته که ایزی پیزی لمن اسکویزی، این از همه راحت تره. آنا هم زنی بود با کلی دارایی. بالاخره یک زنی که از 18 سالگی شروع کرده به کار کردن و اون زمانی که رفیقا و دوستا و همسن و سالاش داشتن عشق و حال می‌کردن، این زن در حال درس خوندن و کار کردن بوده. همیشه هم مسیر درست رو جلو رفته، یعنی برعکس برایان از کلاهبرداری و سر این و اون و کلاه گذاشتن نرفته جلو. obviously پول خوبی تونسته جمع کنه. آنا ملک‌های خیلی زیادی داشت که ارزششون به چندین میلیون دلار میرسید. و نکته اینجاست، اسم برایان هیچ کجا به عنوان مالک یا شریک مالک ثبت نشده بود. چرا هیچکی برایان رو تو این پرونده آدم حساب نمیکنه؟ باباش از توی وصیت‌نامش پرتش کرد بیرون. نمیدونم دوستاش که محل نمیذارن بهش، زنش که هیچ شریکش نکرده. یعنی anyway این ملکا به اسم برایان ثبت نشده بود به خاطر اینکه آنا همه اینا رو با پول خودش به دست آورده بود. اما اگر آنا یک اتفاقی براش میافتاد، میمرد، ناپدید میشد، whatever، برایان میتونست به عنوان وارث همه این مال و اموال رو بالا بکشه. واقعا مثل کرکس افتاده ببینه کی میره پولش رو برداره. اون از باباش نتونست چیزی به دست بیاره، حالا بلا رو سر زنش آورد. اگه یادتون باشه توی گوگلی هم که کرده بود اینو پرسیده بود دیگه،
نوشته بود که یه نفر چقدر باید از مرگش بگذره که من بتونم مثلا ارثشو بگیرم. چی دیگه از این مشخص‌تر؟ بعد آنا همینطور هم هی داشت پول روی پول میذاشت. من داشتم هیستوری کار کردن و ایناشو چک می‌کردم. اینطوری بود که مثلا تو این 5 سال اخیر حداقل 4 تا ملک خیلی بزرگ تونسته بود بفروشه. یعنی فقط از فروش این 4 تا ملک 3 میلیون دلار سود کرده بود. درست 1 هفته قبل از اینکه ناپدید شه، یک آپارتمانی رو 137,000 دلار خریده بود و 220,000 دلار فروخته بود. یعنی داشت پول پشت پول پارو میکرد. و خب این درست همون چیزیه که برایان رو خیلی میتونه وسوسه کنه. قتل برای پول چیز عجیبی نیست متاسفانه و جدید هم نیست. ما بارها تو پرونده های جنایی مشابه این داستان رو دیدیم. منظور یک قتلی که به خاطر پول اتفاق افتاده. مخصوصاً توی خیلی از کیس‌ها که طرف مثلا اینجوری انقدر بک‌گراند افتضاح و دارکی نداشته، زده مثلا زنش یا شوهرش رو به خاطر پول کشته. تو این کیس که برایان انقدر هم سابقه گند و گوهی از کلاهبرداری داره، دیگه اصلا نمیتونه چیز عجیبی باشه. دوستای آنا میگفتن که اون شغل جدیدی که توی واشنگتن دی سی به دست آورده بود حسابی براش پردرآمد بود. حتی برایان دادگاهشو داشتم نگاه میکردم، یه جا میگه که زن من حقوق خیلی عالی داره میگیره، بیمه داره، مزایا داره، زندگی کاریش حسابی رو رواله و بله از فعل حال استفاده میکنه. الان واسه من زرنگ شده. الان بعد از اون همه سرچ گوگل که گند زده یادش افتاده من باید از فعل الان استفاده کنم که وقت شک نکنن دارم فعل گذشته به کار میبرم برای زنم. حالا خود برایان چی بود؟ گیر افتاده بود تو حبس خونگی بدون هیچ اعتباری. همه به خونش تشنه بودن. تقریبا اکثر آدم‌هایی که میشناختنش ارتباطشون رو باهاش قطع کرده بودن. یک عالمه هم اتهام کلاهبرداری ریخته بود رو سرش. چون خب بعد از اینکه دیگه پروندهش از سمت FBI بررسی شد و باز شد، اون دوستش سم هم ازش شکایت میکنه. و خب میدونید چی میخوام بگم؟ شما نمیتونید چونگ و شادیتون رو بندازید گردن بقیه. اگه خاطرتون باشه ما اول کیس گفتیم آنا اصلا شهروند آمریکایی نبود، یک مهاجر بود. یک مهاجر از سربیا که خانواده خیلی پولداری هم نداشت که بگیم پول ریختن به پاش و ساپورتش کردن. نه، آنا رسما زندگیش رو توی آمریکا از صفر شروع کرد. یادتون میاد دیگه بهتون اوایل پرونده گفتم توی یک موتل، یعنی حتی هتل هم نه، توی یک موتل به عنوان نظافتچی داشت کار میکرد. خب ما میدونیم افرادی که نظافتچی هستن شغل‌های بسیار سخت و پرزحمتی دارن با درآمدهای متاسفانه پایین. اما تونستی همچین زندگی برای خودش بسازه به خاطر اینکه باهوش بود، به خاطر اینکه زرنگ بود، به خاطر اینکه تنبلی نکرد. اما برایان دقیقاً نقطه برعکس، مخالف آنا بود. با اینکه خودش توی آمریکا به دنیا اومده بود، یک شهروند آمریکایی بود، بالاخره چالش هایی که یک مهاجر باش روبرو میشه رو نداشت و میتونست سرعت پیشرفت بیشتری داشته باشه. و همینطور این رو هم فراموش نکنیم که برایان از یک خانواده پولداری بود. پدرش جراح مغز بود و اگر خود برایان یک آدم درست حسابی بود میتونست این پول خانوادگی رو چند برابر کنه. obviously پدرش هم بهش حال میداد، چون میدونید کمتر پدری وجود داره که مثلا وضع مالیش خیلی خوب باشه، بچه‌ش هم بچه درست حسابی باشه و اینجوری طردش کنه. کلا میخوام بگم شما خودت با سنت قهوه‌ای برایان، به جاش برایان چی رو انتخاب کرد؟ تقلب، کلاهبرداری، دروغگویی و سر کیا؟ سر صمیمی‌ترین آدم‌های زندگیش. یعنی با همه آره، با اونا هم آره، خانواده‌اش، پدرش، رفیق صمیمیش. Stop putting your laziness on others. خب این اختلاف سطحی که بین خودش و آنا براشون به وجود اومده بود میتونست براش مثل خوره عمل کنه. به احتمال زیاد خودش رو یک لوزر میدید که بودی، یا آدم بی پول، بی اعتبار در مقابل یک زنی که بسیار موفق و زیبا بود و هر روز داشت پله‌های ترقی و بیشتر طی می‌کرد بدون کلاهبرداری، بدون دغل‌بازی. بعد فشار مالی هم میتونه باعث به وجود اومدن تشدید افسردگی و اضطراب بشه، حتی باعث زیاد شدن خشم، حتی باعث زیاد شدن افکار خودکشی. باز دوباره یه چیزو باید بهتون ریمایند کنم، فراموش نکنید برایان از قبل سابقه خشونت و برچسب سایکوپت بودن رو داشت و اگر بخوایم همه اینا رو با هم در نظر بگیریم ریزالتش چی میشه؟ عصبانیتش رو روی آنا خالی میکنه. شاید به همون نقطه تکراری توی کیس های جنایی رسیده بود که اگر من نتونم داشته باشمش پس هیچ کس دیگه هم حق نداره داشته باشتش. از طرفی هم داستان زندان براش مطرح بود دیگه. ممکن بود یک حکم سنگین بگیره، چون گفتم بحث فدرال وسط بود. میتونست حداقل چندین و چند سال بیفته پشت میله های زندان و شاید وحشت کرده بود که توی این مدت آنا تصمیم بگیره زندگیش رو بدون این آدم ببره جلو که قطعا میبرد.
نه، پس اونم میرفت کلاهبرداری میکرد میومد برای دل تو زندان. پس بازم میشه با این دید نگاه کرد که یه حالتی بود که اگه من قراره برم پشت میله های زندان، تو هم نباید زنده بمونی و از زندگیت بدون من لذت ببری و زندگی تو ادامه بدی، تو باید بمیری. تنها چیزی که خیلی توی پروندهش منو ناراحت کرد این نبود که حکم نهایی رو الان ما نمیدونیم، چون حالا اونو که میام بهتون میگم، البته هر موقع که بگن دیگه. بعدم یک حکم سنگینی میگیره قطعاً. با این حجم از مدارک فکر نمی‌کنم مثلا در حد 20 سال و 30 سال بهش حکم بدن. نمیدونم، البته بعضی وقتا بعضی از قاضی‌ها واقعا آدمو شاک میکنن. anyways چیزی که خیلی تو این پرونده برای من اذیت کننده بود این بود که جسد آنا پیدا نشد. تنها امید خانواده‌اش، عزیزاش، این که بتونن حداقل کل بدنش هم نمیدونن کجاست، یک بخشی از اعضای بدنش رو پیدا کنن و یک مراسم خاک سپاری براش انجام بدن، بتونن به شکل درست و محترمانه خاکش کنن. چون خب این برای خیلی ها مهمه، یک موضوع منتالیه دیگه. از اون طرفم برایان یه کاری کرد که زندگی هر 3 تا پسر کوچیکشون نابود شد. چون ببینید 3 تا بچه‌ای که از کودکی بدون سرپرست شدن، مادرشون به قتل رسیده، اونم نه توسط یک شخص رندم یا غریبه، توسط پدر خودشون. خب این به شدت غمناک و سخته و واقعا آینده خوبی رو برای این 3 تا بچه آرزو میکنم. حالا که تخمه ها به راه داریم همجور غیبت میکنیم، چقدر قیافه برایان رو مخ من بود. یعنی اگر من بخوام با تصویر کلمه لوزر رو به یه نفر نشون بدم، عکس برایان رو میارم میگم اینها ببین این معنی لوزره. بعد آیکیوش در حد چرک زیر ناخون خروس. تو چندین و چند روز داشتی توی گوگل نقشه قتل، قبل از قتل، بعد از قتل، اینکه جسد رو چیکار کنی، اینکه پول طرف بهت میرسه نه، اینا همه رو گوگل میکردی، سرچ میکردی. اوکی، حالا پوینت هم چیه؟ ببینید ما توی اوایل دهه 2000 و اینا زیاد دیدیم که مثلا خیلی ها با همین موضوع، با همین سرچ کردن دستگیر میشن، سوتی میدن. خیلی‌ها که چیزی به اسم سرچ هیستری رو نشنیده بودن، دیجیتال فوتپرینت رو نمیدونستن چیه، براوزر هیستری نمیدونستن چیه. اوکی باش، خب منطقیه. ولی آخه مرد توی سال 2023، سالی که تلسکوپ جیمز وب ترکیبات احتمالی حیات توی سیاره‌های دیگر رو پیدا کرده، سالی که دانشمندا کروموزوم‌های مصنوعی ساختن، سالی که درمان‌های آزمایشی برای آلزایمر شروع شده، توی این سال تو نشستی و یک رد قهوه‌ای از خودت به جا گذاشتی توی گوگل و یه لحظه به خودت فکر نکردی شاید این سرچ های منو بتونن پیدا کنن. دیگه اوج خلاقیتش این بوده که بذار برم مثلا تبلت پسرمو بردارم با چه می‌دونم حالا دیوایس پسرم شروع کنم گوگل کردن. بعد میدونید چیزی که برای من خیلی جالب بود، این آدم همه چی رو سرچ کرده بود به جز اینکه چجوری سرچامو پاک کنم، یا مثلا یه چیز تو این مایه ها که آیا پلیس میتونه سرچ های من رو ببینه، میتونه دسترسی پیدا کنه به چیزایی که من سرچ کردم. حالا درسته که اگر اینا رو هم سرچ میکرد نمیتونست رد دیجیتال خودش رو، اونم با اون آیکیوی هویج پلاسیده‌ای که داشت، راحت از بین ببره. دیتا روی سرورهای گوگل ذخیره میشن، پلیس میتونه خیلی راحت با حکم قضایی بره سراغشون. یعنی حتی اگر شما دیوایس رو اسمش هم کنید، باز از طریق یک پرووایدر یا بکاپ میشه همه اطلاعات رو بیرون کشید. یه اصطلاح خیلی باحالم براش وجود داره که من با همکارام زیاد به کار میبریم. The internet never forgets. میگه که اینترنت هیچ وقت فراموش نمیکنه. ولی حتی این آدم به عقلش هم نرسیده بود که شاید پلیسا بتونن سرچ های من رو پیدا کنن. دلم میخواست اسم کیس رو بذارم احمق ترین قاتل دنیا. واقعا. بعد یه چیزی الان به ذهنم رسید، نکنه اون شب آنا داشت به اون دوستشون اصرار میکرد که شب پیش ما بمون چون که از برایان ترسیده بود. چون ببینید به محض رفتن اون دوستشون آنا مفقود شد. لعنت بر تو برایان، حرف نزدی، ذهن ما رو هم درگیر کردی. حالا یه ذره از بحث کیس فاصله بگیریم. توی ویدیوی قبلی خیلی راجع به پتام کامنت گذاشتید و خوشتون اومد و سوال پرسیدید. واقعیت هنوز که هنوزه صحبت کردن راجع به سزار و موشکا و کلن پیتایی که از دست دادم خیلی برام سخته. و ببینید من اینجوری هم که اصلا حتی عکساشون هم نمیتونم نگاه کنم. یعنی من یک هاردی دارم که فقط مخصوص مثلا عکسای بچه‌هامه و خب من اصلا نمیتونم این هارد رو وصل کنم حتی به دیوایسم. باور کنید اصلا نمیتونم هنوز که هنوز بعد از این همه سال عکس‌های سزار و موشکا رو ببینم. اما یک چیز خیلی برای من جالبه، چارلی میکسی از سزار و موشکا. حالا چطوری؟ ببینید میمیک صورتش، مدل گوشاش، جنس پوست بدنش
استایلی که وای میسه، حتی دمش، همه چیش انگار کوچیک شده سزاره. مثلا حالا سزار در ابعاد انقدر بزرگ بود، چارلی کوچولوتره. اصلا نگاهش باورتون نمیشه. مدل ابروهاش وقتی ناراحت میشه خودشون شکل میکنه، وای همه چیش خیلی شکل سزاره. مدلی که میخوابه، مدلی که یه سری کارا رو انجام میده، مدلی که کش میاد، مدلی که حتی مثلا یه ذره زوزه میکشه بعضی وقتا. خیلی برای من عجیبه. البته خب اونقدرم نمیشه گفت عجیبه. من اون زمان هنوز تو فاز سزار بودم و برای همین احتمالاً چارلی خیلی نظرمو جلب کرد که اداپتش کنم. اما گفتم شبیه موشکا هم هست. چارلی خیلی بعضی از رفتاراش مثل گربه هاست. البته اینم دلیل اصلی داره ها. چارلی یک بخش زیادی از زندگیش رو با گربه ها بزرگ شده. من اون موقعی که چارلی رو اداپت کردم چند تا دوست داشتم که گربه داشتن و خب چارلی هم سنش کمتر بود و خیلی کارا رو از گربه ها یاد گرفته. من خیلی وقتا بهش میگم پیشی کوچولوی مامان. الان اگر میبینید آقا حضور نداره به خاطر اینکه غذا سفارش دادم، غذا اومده و خب اونجایی که نگهبان همه غذاهاست رفته دم آشپزخونه منتظر وایساده که من برم و غذا رو بخورم. حالا اداپت کردن چارلی هم خیلی جالب بود. من رفتم تو اون مرکزی که خب یک عالمه سگ بود. آقای چارلی رو کلاً توی کیج نذاشته بودن که خب مثلا کیجای خیلی بزرگ هست که هر سگی رو میذارن که شما مثلا میتونی بری اداپت کنی. این آقا تو کیج نبود. ایشون یک جا به یک ستونی بسته شده بود با یه مثلا قلاده خیلی بلند. بعد عین فنر بالا پایین میپرید. بعد خیلی نظر منو جلب کرد. اصلا افتاد مهرش به دلم دیگه. بعد پرسیدم ازشون، گفتم چرا این بچه رو تو کیج نذاشتین، چرا جداه؟ گفتن اینقدر شیطونه، اینقدر شلوغ کاره. خلاصه نتونستم مثلا اون روز بدون چارلی از اونجا بیام بیرون. اسمش هم چارلی نبود، اسمش جویی بود، ولی خب من اسمشو گذاشتم چارلی چون هنوز سنش خیلی کم بود و میشد که اسمش رو عوض کرد و به یه اسم دیگه عادت کنه. از دست این آدم‌هایی هم که سگا رو میگیرن، مثلا یک سگ ماده‌ای رو میگیرن هی باردارش میکنن که بعد پاپی هاش رو بفروشن، یک اصطلاحی داره یادم رفت، از دست اونا نجات داده بودن چارلی رو. مادرش هم زنده بود ولی مثل اینکه جدا مادرش اداپت شده بود. خلاصه اینا همه دروغه. من چارلی رو به دنیا آوردم. عکسای سونوگرافیش هم هست. ما دی ان ای مون یکیه. و بیایید راجع به استایل امروز حرف بزنیم. من یک بادیکان پوشیدم. چرا بادیکان مشکی رو انتخاب کردم؟ چون دوستش دارم. نه ولی واقعا همونطوری که چند بار تو ویدیوهای قبلی هم اشاره کردم، ترندهای 2025 خیلی از استایل ها دور و بر مینیمالیسم ولی جذاب داره میگرده. یعنی لباسهایی که ساده ان ولی یه سری جزئیات یا مثلا برش هایی داخلشون خورده که از اون بی‌نهایت سادگی در میاره استایل رو. و خب بادیکان هم دقیقاً همون چیزیه که این روزا برگشته به مد. از طرفی هم ما توی کیس گفتیم آنا یک زن موفق کاری و مستقل بود، زنی که توی محیط‌های بیزنس همیشه خودش رو ثابت کرده بود. برای همین گفتم استایل رو انتخاب کنم که دقیقاً همون حس رو بتونه منتقل کنه. از شما چه پنهون، من این لباس رو بارها شرکت هم پوشیدم. میخواستم حس آنا در طول پرونده بهتون منتقل شه، همون حس قدرتش، جدیتش، اون اعتماد به نفسی که آنا داشت. و البته یه چیز خیلی مهمترم بگم، یک تقلبی هم کردم. عکسای آنا رو که داشتم تماشا میکردم چند بار دیدم یه چند جایی یه لباس پوشیده بود شبیه به این. رفتم کمدم رو نگاه کردم دیدم چقدر خوب، من دارم شکلشو. حالا نمیدونم دقیقاً همون برنده یا نه ولی خب شبیه. و اینجوری بودم که همینو میپوشم امروز که مچی بشم با آنای عزیز که اگر زنده بود احتمال خیلی زیاد الان ترکونده بود توی کارش. خب دیگه حرفی ندارم، همه چی براتون گفتم، تعریف کردنیا رو تعریف کردم، اینم که پیدا کردم. از این به بعد من با این زیاد میام سراغتون. اصلا اینقدر خوشحال شدم من اینو تو لوازمم پیدا کردم که نمیدونید. آخه اصلا اینو گرفته بودم که دقیقاً بیام جلوی دوربین و این انگشتش که اینجوری بیرون هست، نمیدونم معلومه یا نه، این انگشتش اینجوری بکنم تو دماغ مجرمین. دماغ، بله من گفتم دماغ. اگر شما چیز دیگه ای فکر کردید تقصیر من نیست. بعد خب تو جابجایی توی یکی از باکس‌ها گذاشته بودم که خودم نمیدونستم تو کدوم. بعد کوچولوه دیگه، مثلا چیز انقدی و راحت آدم نمیتونه پیدا کنه که. وقتی که پیداش کردم کلی خرزوق شدم، گذاشتم اینجا یادم باشه حتما برای ویدیوی امروز بیارمش. خیلی باحالید. مرسی از تمام وایبای خوبی که تو کامنت ها برام مینویسید. من خیلی گشنمه دیگه، واقعا رسما فشارم افتاده و اینکه غذام هم تا بیشتر از این از دهن نیافتاده برام غذا بخورم. به زودی با یک کیس دیگه میام سراغتون. فعلا